درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 385مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. تعصب درب ذهن رو میبنده و مثل یه سد از رسیدن دانش به ذهن جلوگیری میکنه و از اونجایی که دایره فکر محدود به دانش ذهنه، متعصب محدوده فکری کوچکی خواهد داشت. دایره فکری کوچک خودش دلیل دیگریه در نادان ماندن متعصب و نادانی برابر با ناتوانی. از طرفی تعصب از تقدس به وجود میاد. پس میشه گفت تقدس قدرت فکر رو از ذهن گرفته و انسان رو ناتوان میکنه. برای خلاصی از تعصب باید تقدس رو از ذهن بیرون کرد. در برنامه این هفته ضمن بررسی اخبار ناکارآمدی‌های مسئولان نظام مقدس در هفته گذشته، آخرین سخنرانی رهبر پیرمردهای مجلس خبرگان رهبری مورد نقد و بررسی قرار گرفته شده. رهبر قاچاقچیان درجه دار و پاسداران زمینخوار اواخر هفته گذشته، یعنی روز پنجشنبه 19 اسفند ماه، برای پیرمردهای مجلس خبرگان سخن راند. رهبر شیعیان عاشق ولادیمیر پوتین در این سخنرانی از معرفی دارای نقش‌ترین دستگاه نظام اسلامی تا برشمردن ارکان قوت ملت با ذکر مثال سخن گفت. از آنجا که این سخنرانی اواخر هفته گذشته رانده شد یا انجام شد، نخست به سخنان دیگر مقامات نظام مقدس در اوایل هفته گذشته می‌پردازیم. به هیچ عنوان من به عنوان یک مسئول و طلبه خدمتگزار در دولت نمیتونم این قبول بکنم که من مسئولیت داشته باشم و ببینم افرادی در مسائل اولیه زندگی موندن، در مسائل اولیه زندگی خودشون و بچه‌هاشون موندن. البته ایشون حدوداً 40 ساله که مسئولیت داره در نظام اسلامی. اگه به اندازه یه دونه ارزن از درد مردم رو حس کرده بود، 40 سال دوام نمی آورد در مسئولیت و مقام. یعنی این قاعده نظام اسلامیه که در مورد بقیه مسئولین هم صدق میکنه. اما موضوع قابل توجه در سخنان رئیس جمهور منتخب نظام اسلامی اینه که نتیجه 43 سال اجرای عدالت اسلامی و اسلام ناب محمدی شده این که خودشون هم اعتراف دارن. عده‌ای، یعنی عده زیادی از مردم، در تهیه مسائل اولیه زندگیشون، زندگی خودشون و فرزندانشون موندن. نگذارید 1401 برسه بگیم انشالله از اول 401، نه، از همین فردا مسئله ریشه‌کن کردن فقر مطلقی که از وظایف جدی همه ماست. از وظایف جدی برای پیدا کردن فقر مطلق لازم نیست تو گورستان‌ها و چاله‌های اطراف شهرهای بزرگ و کپرهای استان کرمان و سیستان بلوچستان یا روستاهای خوزستان و ایلام بریم بگردیم. از کارمندان ساده ادارات دولتی میشه شروع کرد تا کارگرانی که چند ماه حقوقشون عقب افتاده. با گذشت بیش از 92 روز از بلا تکلیفی پرونده معدن خاف، هنوز پاسکاری پرونده این معدن بین قوه قضاییه و وزارت سمت ادامه داره. بودن 4 ماه که الان بیکاری، نه حقوق نه مزایای نه چی. کلا شرکت تعطیل کردن، کارگرا هم بیکار. خیلی راحت قوه قضاییه و دولت پاسکاری میکنن با هم دیگه. همین دولتی که رئیسش داشت سنگ فقر مطلق رو به سینه میزد، 4 ماه این کارگرها حقوق نگرفتن. انگار چقدر حقوق میگرفتن که 4 ماه هم بخوام بیکاری رو تحمل کنن و همین حقوق رو هم نگیرن. معلوم نیست چطوری زندگیشون رو میگذرونن. صرفا برای اینکه سر تقسیم غنایم اسلام به مشکل خوردن مسئولین. برای همین این کارگرها باید بیکار بمونن. اگه همین رئیس جمهور 3% برای این کارگرها ذره ارزش قائل بود، خیلی زودتر از اینا مشکل این معدن که یکی از مهمترین معادن سنگ آهن کشور رو حل می‌کرد. آهنرباری که نزدیکش ببریم مشخص میشه که چقدر عیار آهنش بالاست. تولید روزانه این معدن 4000 تن سنگ آهن است که با این مواد در کارخانه‌های فولاد میتوان 2000 تن شمش آهن تولید کرد. روزانه. اینکه چه مشتقات دیگری در اون سنگ آهن ها موجوده و چه محصولات دیگری از این سنگ آهن ها تهیه میشه بر ما مشخص نیست. به هر حال با همین عدد و رقم ها حدوداً سالی 1.5 میلیون تن سنگ آهن از همین معدن برداشت میشده که معلوم نیست درآمدش نصیب کی میشده یا پولش به جیب کی میرفته. اگر همین آمار و ارقام ارائه شده رو در نظر بگیریم، از این معدن حدوداً سالی 700,000 تن شمش فولاد به دست میاد.
با توجه به قیمت شمش آهن کارخانجات داخلی که تونی $400 هست حدوداً، میشه سالی 280 میلیون دلار. بعد اون موقع اون کارگرها 4 ماه حقوق نگرفتن. لطفاً مسئولین به ما نشون بدن که این درآمد 280 میلیون دلاری کجای بودجه کشور ثبت شده؟ درآمد این معدنه کجا تو بودجه کشور آورده شده؟ این درآمد تو جیب کی میره؟ در موردی که این معدن به چه کسی واگذار بشه، خب به هر حال یک موقعیت خاصیه. یعنی موقعیت خاص یعنی همین اختلاف بر سر تقسیم غنایم اسلام. از اونجایی که این معدن در استان خراسان رضویه، میشه حدس زد که پای آستان قدس رضوی و علم الهدی هم در میان باشه تو کار این معدن. مسئله مهم اینجاست که اون کارگرایی که 4 ماه بیکار شدن هم ایرانی هستن و این ثروت اونا هم هست. نباید بدونن این ثروت چی میشه، تو جیب کی میره. شکایت به دیوان عدالت اداری هم رسید. این دیوان 16 بهمن رأی صادر کرد مبنی بر اینکه فعالیت معدن تا تعیین و تکلیف شدن باید ادامه داشته باشد، اما سازمان سمت خراسان رضوی این ابلاغیه را قبول نکرد. شما امکان این که الان بخواد اونجا کسی سنگ برداشت بکنه نیست. گفتن به ما 180 نفرن. شما گفتید 1000 نفر نیستن، ولی طبق نامه‌ای که بیمه داده اینجا زده بالغ بر 1000 نفر اینجا شاغل بودن. با توجه به مجموع الان 1000 نفر بیکارن؟ بله بیکار. من قبلا با شما مصاحبه کردم، نمیدونم شما چرا هر روز همین موضوع رو کل استان فقط پیگیری می‌فرمایید؟ توجه کردی؟ طلبکارم هستن. 4 ماه 1000 تا کارگر بیکار شدن و در سخت‌ترین شرایط زندگی میکنن. مسئول مربوطه با پررویی جلوی دوربین به خبرنگارم میپره که چرا اصلا سوال میکنی در این مورد. اینم یه نشانه دیگه‌ای که علم الهدی و آستان قدس پشت قضیه هستن که انقدر این مسئول مطمئنه. لازمه خدمتتون عرض کنم که با توجه به حقوقی که به این کارگرها پرداخت میشده، حتی با حقوق هم از کمترین امکانات رفاهی برخوردار بودن. حالا تصور کنید همین حقوق هم نباشه، اونم 4 ماه. حالتون بد میشه وقتی بهش فکر میکنین؟ اما مقامات نظام اسلامی اصلاً حس نمیکنن این درد رو، چون ارزشی قائل نیستن برای اون کارگرها. بسیجیان دو عالم، بیدار شید. عزم دولت برای رفع فقر مطلق. رئیس جمهور در اجلاس رسمی مجلس خبرگان رهبری رفع فقر مطلق و بهبود معیشت خانواده‌هایی که با فقر درگیرن رو دغدغه جدی دولت 13 دونست و گفت این حرفا صرفاً برای تظاهره، برای اینکه از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخشه. تا 7-8 سال پیش که میگفتم ما اصلا فقیر نداریم، همون احمدی نژاد میگفت. حالا که دیگه زباله‌گردی و گورخوابی و کارتونخوابی و صف‌های طولانی سر از رسانه‌های خود جمهوری اسلامی هم درآوردن و دیگه قابل پنهان شدن نیست، مدتی پرچم مبارزه با فقر دستشون گرفتن، اونم فقر مطلق. تا همین مردم فقیر یه وقت خودشون دست به کار نشن، منتظر بمونن اینا براشون یه کاری بکنن. استانی ما نرفتیم که کار پروژه شروع نشده باشه، همش بودجه هاش اختصاص داده شده، کار در استانها به شدت شروع شده. به شدت. اینکه چرا قبلا کاری انجام نشده و کی مسئول کمکاری های قبلی هم زیاد مهم نیست برای اینا. فقط مهم اینه که شما باور کنی اینا با قبلی ها فرق دارن و به شدت مشغولن. جالبه هر رئیس جمهوری هم که سر کار میاد همه کاسه کوزه ها رو سر دولت قبلی میشکونه. یعنی بحث فقر مطلق، خب وزارت کار با همکاری کمیته امداد برنامه فوری رو در دستور کار قرار دادن که بتونن انشالله همین سمت سال، یعنی تا قبل از انتهای سال، برنامه‌ریزی ها برای ریشه‌کنی فقر مطلق انشالله نهایی بشه. انشالله یعنی قرار نیست بشه. نمونه برنامه‌ریزی ها رو هم در ماجرای معدن خاف دیدیم دیگه. همیشه هم میخوان خیلی سریع مشکل حل کنن تا قبل از سال فقر مطلق رو ریشه‌کن کنن. انگار این مشکلات تازه به وجود اومدن. ریشه فقر مطلق در فساد مسئولین برجسته نظام مقدسه. با این مقامات هیچ وقت فقر در جامعه برطرف نخواهد شد. ملک جدید دولتی معرفی کنید، جایزه بگیرید. مدیر کل دفتر مدیریت اموال دولت وزارت اقتصاد گفته مردم میتونن با مراجعه به سامانه سودزنی این وزارتخانه اطلاعات مربوط به املاک اعلام نشده دولت رو معرفی کنند و 1000 قیمتش رو جایزه بگیرند. توجه کردی؟
دولت جمهوری اسلامی یه املاکی داره که خودش خبر نداره از اون املاک و از اونجایی که جمهوری اسلامی خودش بهتر از همه مدیرانشو میشناسه که چه موجودات مالپرست و دزدی هستن، دست به دامن سودزنها شده. شاید هم این یه تکنیک جدید زمینخواری حکومتی باشه. یعنی زمینای بی صاحب رو پیدا کنن، بگن این دولتیه، یه کمیسیون به سودزنه بدن و زمینه رو بخورن. تو دولت هم که کی به کیه، فعلا همینه که سرکارن میخورن تا برسه به دولت بعد. کی مرده کی زنده. دولت بعدم که اومد میگه این قبلی‌ها دزدی کردن، سرشون رو تکون میدن. کسی هم سراغ دزدی دولت قبل نمیره که اصلا رسم نیست در نظام اسلامی. خانم دادگر با تاکید بر اینکه اعلام آدرس دقیق ملک از مهمترین نکات در معرفی اموال مازاد دولتی گفته، یعنی دولت یه املاکی داره که با اینکه از وجودشون خبر نداره ولی میدونه که مازادن. اینها همش هنر نظام اسلامی است. بله، همش هنر نظام اسلامی است. حالا بریم به سراغ آخرین سخنان رهبر نظام اسلامی در دیدار با اعضای مجلس خبرگان رهبری. مجلس خبرگان یکی از نهادهای قانونی است که در استحکام نظام اسلامی نقش فراوانی دارد. مجلس خفتگان یعنی بخشید خبرگان، همین پیرمردا، نظامی که اینا در استحکامش نقش فراوانی داشته باشن نظام مستحکمی به نظر نمیرسه. به نظر من مجلس خبرگان جزو اون دارای نقشترین نهادها در نظام جمهوری اسلامی است. دارای نقشترین نظام مقدس رو ندیده بودیم که دیدیم. فکرشو بکنین چه نظامیه که این پیرمردا دارای نقشترین افرادش باشن. نقششون خلاصه میشه در مجلسگویی و نگه داشتن همین رهبر مدیران فاسد. استحکام نظام ضرورتش از اینجاست که اگر این استحکام وجود داشته باشد قدرت ملی و قوت ملی تحقق پیدا خواهد کرد. البته سر چهارراه‌ها و دور سطل‌های زباله تهران و کپرهای کرمان و روستاهای بلوچستان و حاشیه‌نشین‌های خراسان و محرومان و هرمزگان و کولبران و کردستان و وضع مردم خوزستان خلاف اینو شهادت میدن. یعنی هرچی بیشتر نظام اسلامی استحکام پیدا میکنه روزگار مردم ایران سیاه‌تر میشه. این اختلاف بین گفته‌های رهبر بسیجیان دو عالم و آنچه جلوی چشم مردم ایران داره رخ میده برمیگرده به تعریف قدرت ملی. یعنی یک ملت اگر چنانچه بخواهد مستقل باشه، سرافراز باشه، از منابع حیاتی خودش به میل خودش و به سود خودش استفاده کنه. مثل کارگران معدن خاف خیلی از منابع خودشون استفاده میکردن. ملتی که تو این مدرسه ها بچه‌هاشو آموزش بده و شاهد پدیده‌هایی مثل کودکان و کار و کارتون خوابی باشه قطعاً نمیتونه سرافراز باشه. اصلا ادعای ریشه کن کردن فقر مطلق از جانب مسئولین برجسته نظام مقدس به خاطر همین فلاکتیه که مردم درش گرفتار شدن. مشهد مقدس، اینم از گنبد حرم. خیلی داستان و جوک در مورد تایلند شدن مشهد و ورود عراقی ها و عرب ها شنیده بودم. الان که با چش خودم دیدم وضعیت فرق کرد. داخل تمام رستوران ها، مغازه ها، هتل ها ریختن. حتی رستوران ها مترجم آوردن برای ارتباط باهاشون. جلوی همه رستوران ها هم که دلالا وایسادن تا پولشون رو بگیرن و به تومن تبدیل کنن. من یه مردم، نگاه ها رو خوب تشخیص میدم. همشون هیزن و به ناموس ایرانی ها به چشم کالا نگاه میکنن. من نمیدونم شهدا برای چی رفتن جنگ که این متجاوزا راحت با هواپیما بیان با دختر و زنای ایرانی شب بخوابن و پولشونو بگیرن و پولشونو به رخ ما بکشن. از طرف همه ایرانی‌ها میگن ما یارانه نمیخوام، یارانه 70-80 میلیون نفر رو قطع کنید بردارید برای خودتون، ولی جلوی اینا رو بگیرید. شرف ارزشش بیشتر از این حرفاست. اینها مصادیق همون سرافرازی که رهبر فرسودگان میگه. تو این شهری که اینقدر رفت و آمد داره، این همه توریست داره، حتی یه دونه گدا هم نباید باشه، ولی سر هر کوچه نگاه کنی همه گدا. الان هم تازه ساعت 1 شبه که اینقدر باز داخل خیابون شلوغ هست و همه جا پر عرب و پاکستانی و توریستای جنسیه.
در مورد استقلالم که وقتی ماهی‌های کف دریاها رو به چینی‌ها میفروشن میشه فهمید استقلالی که جمهوری اسلامی میگه با استقلالی که ما فکر میکنیم دو جور استقلال مختلفن. قدرت ملی که میگیم یک امر مرکب است، یه مجموعه است، یه مجموعه به هم پیوسته است. وقتی رهبر فرسودگان اینجوری کش میده توضیح یه موضوعی رو میشه حد زد که در صدد توجیه بر اومده. ولی خب فلاکتی که جمهوری اسلامی برای مردم ایران رقم زده واقعا قابل توجیه نیست. یعنی مردم ایران هر جوری به وضع خودشون و شهرشون و روستاشون و همسایه‌شون و کشورشون نگاه میکنن قدرتی توش نمیبینن. یک رکن قدرت ملی علم و فناوری است. یک رکن فکر و اندیشه ورزی است. فکر و اندیشه ورزی در حکومت فقیه شبیه به جوک و لطیفه ورزیه. اساساً خداوند تنزیل و وحی به فکر و اندیشه مجال ظهور نمیده. باید فکر کار کنه، حرکت کنه، پیشرفت داشته باشه در مجموع ملت. اینم جز با آزادی فکر اصلا امکان پذیر نیست. یعنی بدون آزادی فکری پیشرفت فکری امکان پذیر نیست. در این نظام هر فکری کوچکترین زاویه‌ای با فکر ولایت فقیه داشته باشه محکوم به نابودی است. با یه نگاهی به مجیزگویان ولایت مثل مداحان و فرماندهان قاچاقچی میشه فهمید چه جور فکرهایی در نظام اسلامی آزادی دارن. یک بخش دیگر مسئله اقتصاد و رفاه عمومی است. این هم بسیار موثره که مردم از لحاظ معیشت دچار آسایش خاطر باشن. که خب با این درآمدی که برای مردم ایران درست کردن، یعنی ماهی $100 برای کارگر، میشه حد زد که چه جور معیشتی دارن مردم ایران. از یه طرف مردم ایران باید با کمبود درآمدشون بسازن، از یه طرف فساد مسئولان نظام اسلامی گرانی اجناس مورد نیاز مردم رو 2 چندان میکنه. روند افزایش قیمت در این بازار که از حدود 1 ماه پیش آغاز شده همچنان ادامه دارد. شقه گوسفندی چند؟ 175 تومن. گوساله 178 تومن. گرون شده این؟ بله. افزایش قیمت داشته؟ بله. چقدر؟ تقریبا روش 20,000 تومن گوسفندی. تو چه مدتی؟ تو همین 1 هفته. در همین 1 هفته که هیچ. در 1 سال گذشته 2 قرون هم به حقوق کارگران و کارمندان که اکثریت جمعیت کشور تشکیل میدن اضافه نشده. این در حالیه که در تابستان همین امسال دامداران کشور به دلیل نبود یا کمبود خوراک دام به اجبار دامهای مولدشون رو کشتن و هرچی اعتراض کردن و تجمع برگزار کردن به گوش مسئولان نرفت که نرفت. هیچ کس توجهی بهشون نکرد. گاو آبستن شکم 7 ماه بشمار 1 2 3 4 5 تا. عامل عمده در کشتار گاوهای باردار کمبود نهادهای دامی مثل سبوس، جو. هنگامی که نفس دامداران در هراس از دست دادن دامهایشان به شماره افتاده. الان من میخوام حیوانو خوراک بدم، خوراک نداریم. این گزارش آبان ماه امسال تهیه شده، یعنی حدود 3 ماه پیش. صرفا به دلیل اینکه یه مش ولایت مدار مالپرست که با ارز 4200 تومانی خوراک دام وارد کرده بودن ولی همون خوراک دام رو تو بازار آزاد به قیمت آزاد میفروختن و از طرفی دولت جمهوری اسلامی که با زور دامداران مجبور میکرد به نرخ مصوب دامشون رو به بازار عرضه کنن، این بلا سر دامداران اومد. ضرر دامداران و همون تصاویری که دیدین. خیلی از اون دامداران مجبور شدن کلاً از این شغل برن بیرون و دامداریاشون رو تعطیل کنن. و همه هم میدونستن که این یعنی نابودی دامداران و برابر است با باز شدن راه واردات گوشت خارجی به کشور. ما آماده ایم به قیمت 59,000 تومانی که شرکت پشتیبانی تو این 3-4 ماهه داره میخره و الان خریدشو تو خیلی از استان‌ها قطع کرده. گوشت برای مردم کیلو 50,000 تومان تو مغازه‌ها بردن بالا، در صورتی که 1 ریال افزایش قیمت تو دام زنده ما نداشتیم. این افزایش قیمت امروز اتفاق نیفتاده، 1 ماه این اتفاق افتاده. چطور شده که 1 ریال برای دامدار افزایش قیمت نشه؟ چرا تو بازار 50,000 تومان برای مردم گرون شده؟ خب لابد برای اینکه ولایت مداران از همین راه شکم‌هاشون رو گنده تر میکنن. دلیل اصلیش اینه که وقتی گوشت وارد میکنن میخوان با سود بفروشن و باید قیمت‌ها رو ببرن بالا تا بتونن با سود بفروشن. ولی به دامدار داخلی زورشون میرسه و بهش میگن تو باید اینقدر بفروشی به بازار.
از دامدار داخلی هم ارزونتر میخرن و شرکت‌های پخش هم همش مال خودشونه، مال وزارت کشاورزیشونه و خلاصه بخوریه این وسط و اینجوریه که یه عده عاشق ولایت میشن به خاطر معنویات. درمان گرانی گوشت قرمز با داروی واردات. قرار وزارت جهاد کشاورزی تا 10,000 تن گوشت گوسفندی وارد کنه تا قیمت گوشت در نوروز و ماه مبارک رمضان خیلی گرون نشه. توجه کردی؟ اینم از مصادیق استقلال کشوری که رهبر فرسودگان میگفت. 10,000 تن واردات گوشت بعد از نابودی دامداران داخلی و تازه اینم برای این نیستش که قیمت گوشت گرون نشه، برای اینه که خیلی گرون نشه تو این شب عیدی. دولت موظف شد در صورت تصمیم برای توزیع عادلانه ارز 4200 تومانی کالاهای اساسی رو با اختصاص کالابرگ الکترونیکی به مردم بده. کالابرگ الکترونیکی همون کوپن الکترونیکیه. اینم راهکار بعدی نظام مقدس برای آرام نگه داشتن مردم. این همه از مصادیق همون سرافرازی که رهبر فرسودگان میگفت. یعنی ذره ذره حقوق مردم رو ازشون میگیرن با گرانی ها و بیکاری ها و فساد ها و ویژه خاری ها، بعد به مردم اعانه میدن با همون پولی که از مردم دزدیدن، اونم در شکل کالابرگ الکترونیکی. تو اینم البته کلی فساد خوابیده. درب همه تصمیمات نظام مقدس بر روی فساد باز. شما میدونید قیمت ها تابع ترتیبات بازار جهانیه. پایان شهریور تا الان بعضی از اقلام 40% فقط منظور این از مشکلات وابستگیه. قیمت جهانی گندم رفته بالا، پس شما هم باید گوشت رو گرونتر بخری. چون اینا قبلا کشاورزی کشور که داغون کردن هیچ، در ادامه دامپروری کشور هم داغون کردن و حالا کشور وابسته به واردات گوشت شده. این البته فقط یه مثالشه. ولایت مداران در بسیاری از اقلام دیگه هم همین بلا رو سر کشور آوردن. مهر جانمازشون هم از چین وارد میکنن. یک رکن دیگر سیاست و قدرت چانه‌زنی سیاسی و دیپلماسی است. این هم یک بخشی از قدرت ملی است. اونم که با اجاره دادن جزایر جنوبی به چینی ها و نفت شمال به روس‌ها و واگذاری حق ایران در دریای کاسپیان خریداری میکنن. یعنی واقعا این مذهبیون ارزه‌ای هیچ کاری ندارن ها. شاید هم مأموریت دارن این کارا رو بکنن. به هر حال برای ما فرقی نمیکنه دلیل این رفتار جمهوری اسلامی چیه. نتیجهش مهمه. منابع طبیعی کشور ما رو حراج میکنن تا چند تا دوست تو دنیا پیدا کنن. فکر میکنن هنر کردن، با چند تا کانتینر طلا نیروی هوایی روسیه رو به خدمت گرفتن. ثروت مردم ایران شده قدرت چانه‌زنی جمهوری اسلامی در حمایت از رفتار تروریستی و خشونت طلبانه یه مش آخوند عقب افتاده. منطق جذابی است که روی ملت‌های دیگر اثر بذاره و عمق راهبردی برای کشور درست کنه. اینی که شما یه منطق جذابی در جمهوری اسلامی داشته باشید که این رو وقتی با ملت‌های دیگر مطرح کنید بدون حاجب و واسطه، برای اونها جذابه و کشش داره و قبول میکنن. البته چند تا چمدون دلار هم همراه این منطق جذابشو میفرستن تا راحت‌تر جذب شه. یا مثلا سالی 2.5 میلیارد دلار نفت مجانی میدن به سوریه تا منطقشون به سهولت به دست حزب الله لبنان برسه و اونا هم به اسرائیل نشون بدن این منطقو. حالا در این راه لازم باشه 0.5 میلیون سوری رو هم قتل عام کنن یا چند میلیونشون رو آواره کنن، 10 میلیارد 20 میلیارد دلار هم اضافه تر خرج میکنن تا این خط جذب منطق باز بمونه. اونایی که جمهوری اسلامی رو سر کار گذاشتن بد خوابی برای خاورمیانه دیدن. هیچ کدوم از این بازوهای قدرت نباید به نفع بازوهای دیگر قطع بشه. یعنی مثلا مردم ایران گشنه بمونن و زیر تحریما له شن تا عمق استراتژیک اینا قطع نشه. واقعا ناشیانه است اگر کسی پیشنهاد کنه که ما قدرت دفاعیمون رو کم کنیم که دشمنان رو ما حساس نشن، یا فرض بفرمایید که حضور در مسائل منطقه نداشته باشیم، یا انصراف از پیشرفت علمی که بعضیا آقا مسئله هسته‌ای رو بذارید کنار. عرض نکردم بدخوابی برای خاورمیانه دیدن؟ از هسته‌ای و عمق استراتژیک و موشک کوتاه نمیاد. حتی اگر به قیمت گرسنگی دادن به همه مردم ایران یا قربانی کردن میلیون ها آدم تموم بشه. خودتون این ستاره کنار هم بذاریم ببینین چه سرنوشتی در انتظار خاورمیانه است. در مقابل اینا کوتاه بیاییم که
نبادا مثلا فرض کنید که اگر یه خرده‌ای سرسختی کردیم مثلا تحریم بر ما تحمیل کنه. و آنچه این عمق استراتژیک نصیب مردم ایران میکنه، ودا با 2 شهید مدافع حرم. مراسم ودا با پیکر شهیدان مرتضی سعید نژاد و شهید احسان کربلایی پور عصر امروز در معراج شهدای تهران برگزار شد. لولک و بولک نظام مقدس، یعنی سردار حاجی زاده و سردار سلامی که دوتاشون رو هم دیگه به اندازه یه دیپلم هم سواد ندارن، همیشه در اینجور مناسبت ها حضور پیدا میکنن. و این آقای سردار سلامی که خودش پاشو به سوریه هم نذاشته، جنازه هایی که از سوریه برگشتن رو برای اینکه نشون بده خیلی برای ما اهمیت داره، دست میکشه روش و میماره به صورت خودشون، هم جلوی دوربین. اینا واقعا میخوان امنیت بیارن برای کشور. بسیجیان دو عالم، تا کی میخواین خودتون رو به خواب بزنین؟ یا مثلا کوتاه آمدن در مقابل آمریکا یا هر قدرت دیگری برای اینکه ما از تحریم مسئول بمونیم. عرض نکردم حاضرن به مردم ایران گرسنگی بدن برای اینکه به اهدافشون برسن، مثلا از عمق استراتژیکشون به عربستان و اسرائیل موشک بزنن. هیچ ارزشی برای مردم ایران قائل نیستن. آخوندها با تمام بلاهتشون خودشون از بقیه مردم بالاتر میدونن، که البته خود اینم یه جور بلاهته که فقط آخوندها مرتکبش نمیشن. آخوندها بیسوادترین و مضرترین افرادی هستن که دچار چنین توهمی هستن، توهم خود بزرگبینی و خود برتربینی. میبینید که شیاطین کوچک و بزرگ در صدد اغوای مردمن. شیطانتر از اینا موجودی در جهان پیدا نمیشه. کسانی که از ریختشون تا حرفشون، اداشون تظاهر و دروغه، برای گول زدن مردمه، وجودشون دروغینه. برای همین از آگاهی مردم میترسن دزدی‌هاشون بر مردم آشکار بشه، میترسن مردم همدیگه رو آگاه کنن. برای همین اینترنت رو فیلتر میکنن، رسانه ها رو در اختیار میگیرن و هر کس بخواد دیگران آگاه کنه به جرم اغوای مردم دستگیر میکنن. یه همچین شیاطینی هستن آخوندا. دائم به وسیله این رسانه هایی که امروز دیگه خیلی آسان کرده رسوندن هر حرفی رو، هر دروغی رو، برای اینکه بتوانن مردم رو از اون ایمان، از اون اعتماد، از اون امید، از اون اعتماد به نفس، از این چیزایی که گفتیم منصرف کنن و اونها رو مایوس کنن، اونها رو اعتماد به نفسشون رو سلب کنن، اعتماد به مسئولین از اونها سلب کنن. همه این روزها رو در مورد اغوای مردم خون تا به این برسه، اعتماد به مسئولین. اینی که یکی از بزرگترین شهرهای کشور توریست جنسی داره، که مثلا شهر مقدسی هم هست، توریست جنسی داره، اعتماد به نفس مردم رو پایین نمیاره. ولی اگر یه هموطنی بیاد بگه این اتفاق نتیجه بی‌غیرتی و دزدی مسئولینه، مردم رو اغوا کرده. لازم به ذکره که خود مسئولین کار دشمنانشون رو آسون کردن. از بس دزدی میکنن، قاچاق میکنن، اختلاس، زمینخواری، ویژه‌خواری، خلاصه هر جور فساد و بی اخلاقی که بگی این مسئولین جمهوری اسلامی انجام میدن. فقط مجیزگویان به این مسئولان اعتماد میکنن که اونم دلیلش بر همه مبرهنه و چیز تازه‌ای هم نیست. ولی اینکه رهبر فرسودگان روی این موضوع الان داره تأکید میکنه و براش روزه میخونه، یعنی یه نگرانی هایی در این زمینه پیدا شده. امروز یکی از کارهای مهم اغوای خواص جامعه است. عرض نکردم نگرانی هایی پیش آمده؟ خواص جامعه در حقیقت کسایی هستن که برای رهبر فرسودگان خاص هستن. نمیتونه همینجوری بندازشون زندان مثل بقیه. احتمالاً نزدیکان رهبر متوهمان برخی از تصمیماتش رو زیر سوال بردن. یعنی اختلافات درونی نظام داره به جاهای قشنگش میرسه. مرحله یارکشی. اگر به این خواص اغوا شده فرصت داده بشه و امکان داده بشه، راحت مردم رو، توده مردم رو اغوا خواهند کرد. و این یعنی خطر سقوط نظام جدیه. یکی از سنگین‌ترین جنگ‌های نرم تاریخ کشور ما امروز در همین زمینه در جریانه. دارن دائم با مزدور پروری، با حرام خارسازی، مثل اینکه راستی اوضاع خوب نیست. خب حالا همه مزدورا و حرامخوارا به بیت خودش رفت آمد داشتن و دارن ها.
همگی از دم یه جایی مهر رو پیشونیاشون افتاده، انگار یکی دو تا این حرام خارا و مزدورا از بالا تا پایین نظام مقدس یا دارن از یکی باج میگیرن یا به یکی باج میدن یا هر دو. همه از دم دست پرورده مکتب خود ولایت فقیه هن. بازم میخواد جا خالی بده بندازه گردن یکی دیگه. البته من اینو بگم، عرض بکنم چرا امروز جنگ نرم علیه ما اینقدر سخته؟ علت این است که ما قوی شدیم. باشه شما قوی شدیم. یک نکته که زودتر از همه باید این رو عرض بکنم این است که شنیدم در مجلس یک بودجه سنگینی برای جهاد تبیین در نظر گرفتن. بنده خیلی سازگار نیستم با این جور سبک. داستان از این قراره که در راستای جلوگیری از اغوای مردم رهبر فرسودگان دستور داد تبیین کنین مظاهر قدرت جمهوری اسلامی رو، چون همینجوری که به چشم مردم نمیاد، اینی که مردم میبینن خرابتر شدن روز به روز شرایطه. برای همین رهبر فرسودگان همینجوری برای اینکه یه چیزی گفته باشه گفت اصلا باید جهاد تبیین را بندازیم، مثلا تکلیف کرد به پیروانش. ولایتمداران مجلس شورای اسلامی هم بول گرفتن، سریع یک بودجه میلیارد دلاری برای این منظور اختصاص دادن. تجربه بنده میگوید که بودجه های بی‌نام-و-نشانی از این قبیل غالباً هدر میره. روش نمیشه بگی بالا کشیده میشه. خودش اعتراف میکنه جهاد تبیین بی‌نام-و-نشانه، یعنی حرف مفته، همینجوری برای اینکه سر مردم رو گرم کنن. تصویب بودجه برای این کار یعنی دزدی از خزانه ملت به اسم رهبر. حالا رهبر خودش بریده وسط میگه نخیر نمیشه. البته من به مسئولینی که این بودجه مثلا باید به دست اونها برسه اعتماد دارم ها. اینم باشه. واقعا این مسئولین قابل اعتماد هم هستن آخه. اینا خودشون هم به هم دیگه اعتماد ندارن. خب حالا اینها دیگه خب ولی خب البته دشمن. خب حالا چیکار کنیم؟ خب رهبر فرسودگان رکورد خوب گفتن رو هم در این سخنرانی شکاند که این نشون از پراکندگی مطالب عنوان شده و پراکندگی ذهن ایشون داره. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان کوشا باشید. هفته گذشته اعلام کردم واقعا به کمک های شما نیازه. 24 تن از شما دوستان و همراهان با وفای آپوزیت کمک هاتون رو به این برنامه رساندید که از شما صمیمانه سپاسگزارم. همچنان به کمک های شما نیازمندم. دوستانی که بیننده ثابت این برنامه هستند و توان کمک مالی، پرداخت کمک مالی دارن. حالا اسمشو میخوایم بذارین آبونمان یا هر اسم دیگه ای روش میخوایم بذارین. واقعا نیاز بهش تا بشه این برنامه رو ادامه داد. راههای کمک رسانی هم روی تصویر به نمایش در اومده. حساب پیپل و حساب بانکی. اگر در آمریکا هستین میتونین از طریق همین حساب بانک آف امریکا مستقیم دیپازیت کنین یا پول بریزین به حساب برنامه. و اگر از خارج از آمریکا کمک میکنین میتونین از حساب پیپل استفاده کنین. اگر حساب پیپل ندارین میتونین با مراجعه به وبسایت اپوزیت upozit.com و کلیک روی این آیکون دونیت امکان کمک با کردیت کارت رو برای خودتون فراهم کنین که از همه شما سپاسگزارم بابت کمک‌هایی که با اپوزیت رساندین و میرسانین. در ضمن یه برنامه دیگه با دوست خوبم رضا افرا داریم هر هفته به اسم پادزهر. از اون برنامه هم غافل نشین و مطالب تازه‌ای در اون برنامه عنوان میشه که با مطالب اپوزیت متفاوت. با سپاس از همه شما همراهان. تا دیدار دیگر شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.